درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت خانم بهار ثابت هستم با یک سری برنامه جدید تازه در مورد کیهان شناسی و میریم پیش خانم ثابت و اول باشون آشنا بشیم و بعد هم بپردازیم به بحث برنامه. بهار خانم درود بر شما. درود بر شما، خیلی ممنون آقای افشین که این فرصت رو به من دادین و از بینندگان عزیز. اول از همه بگم که من خیلی سنم کم بود از ایران اومدم بیرون و ممکنه فارسی یه مقدار خیلی خوب نباشه، خیلی از کلمات رو ممکنه انگلیسی بگم، دیگه ببخشید، به بزرگی خودتون ببخشید و اگرم بعضی موقع کمک بخوام از شما کمکم کنین که کلمه فارسیشو بگم. همیشه میگم من سواد فارسیم دبیرستانی هستش، ولی فکر میکنم که بتونم انجام بدم این کار رو و اینکه مردم بینندگان عزیز من رو بتونن بفهمن و اینکه من بک‌گراندم ساینس هستش، بک‌گراندم چند تا میشه گفت فیلد ساینس هستش، فیلدهای مختلف از زیست شناسی بگیرین. خب بهار خانم از همینجا شروع میکنیم. مثلا شما پس برگردیم به گذشته که اصلا کی از ایران اومدین بیرون، در چه سنی و تحصیلاتون در چه زمینه‌هایی بوده تا برسیم به داستان کیهان شناسی. این دقیقاً از این کارو من نکردم، برای بار اوله که دارم اینجا مصاحبه میشم و خیلی ممنون که کمک میکنید. من ایران به دنیا آمدم، تهران بزرگ شدم، خانواده پدری مشهدی، خانواده مادری تفرشی، ولی تهران بزرگ شده بودن و اینکه من دوران جنگ تو ایران بزرگ شدم تو تهران. چند دفعه ما از 4 دفعه از ایران ما زدیم بیرون. پدرم اروپا یه شرکت نمایندگی با یه شرکت اروپایی کار میکرد توی اروپا و اینکه مادرم متنفر بود از اینکه ما بریم از ایران بیرون و مخصوصا از اروپا. چند دفعه رفتیم وین، 5 سالگی، دوباره 10 سالگی. بعد پدرم بالاخره ما رفتیم آمریکا. خیلی از فامیلا همه رفتن آمریکا. من بچه ششم هستم. تمام خواهر برادرام همشون دونه دونه از ایران رفتن بیرون. حتی برادرام جنگم رفتن، یکی دوتاشون و درافت شدن و بعد یکیشون حتی جنگم حتی تمام کرد، مدیک بود. و اینکه همه رفتن، خلاصه همه رفتن و من خیلی بچه درس خونی بودم توی ایران. حتی تیسوشان قبول شدن راهنمایی، ولی وقتی رفتیم اتریش من رو بعد انداختم بیرون. بعد از 6 ماه شما نرفتم مدرسه، اون چیز از دست دادم. و پدر من مخصوصا همیشه میگفت تو بعد از ایران بری بیرون، برای اینکه اینجا هیچی نمیشی. اینجا برای زن، مخصوصا زنی که همش تو خط درس و اینجور چیزهاست، خوب نیستش. ولی من دوست داشتم، من خیلی مدرسه رو دوست داشتم، عاشق کلاس های مختلف بودم، از دینی، حتی قرآن. مثلا کلاس قرآن من مثلا 20 بودم از 20 همچین چیزی. مثلا حفظ میکردم، از این آدمایی بودم که حفظ میکردم و من جایزه میگرفتم. و اولین چیز شاکینگی که برای من اتفاق افتاد تو ایران این بود که یه جایزه بردم، منطقه 2، 7-8 سالم بود فکر کنم، کلاس دوم. و اینکه این جایزه رو از من گرفتن بعد از که بردم. حتی نقاشیم هم که زده بودن توی دم در همین مال معلم ها، مال لانچ روم معلم ها بودش، اینو برداشتن مووش دادن، بردنش پشت در گذاشتن، چون که من 2 دختر رو کشیده بودم که داشتن تنیس بازی می‌کردن. من فکر کنم اولین چیز خیلی شاکینگ من توی ایران، خیلی یعنی واقعا شوک بود برای من این مسئله که ما تو چه کشوری داریم زندگی می‌کنیم. چون بچه‌ها عادت می‌کنن، ما عادت کرده بودیم. حتی جنگ برامون شده بود یه بازی در آخرای جنگ، مخصوصا که قشنگ یادم هست من بمبارونا رو، برای اینکه آخر جنگ خودتون می‌دونین دیگه چقدر وحشتناک شده بود. همش 1 سال اخیر مرتب حتی تهرانو نزدیک خونه ما رو زدن. و اینکه بعد دقیقاً مدلای دبیرستان رفتم و دوباره ما رفتیم اتریش، بعد رفتیم آمریکا. وقتی که 13 سالم بود مدرسه رفتم. دوباره پدر مادر من دعوا مرافعه، مادر من همش دوست داشت برگرده ایران. آخرش هم سر این مسئله جدا شدن، به خاطر اینکه واقعا نمیتونستم بسازن روی مسئله‌ای که مامان من خیلی ایران رو دوست داشت و دوست نداشت خارج باشه اصلا. به نظر من، البته من الان خودم به اون نتیجه رسیدم که خارجی بودن خیلی خوشبختی نیست، خوشبختی واقعا نیست آدم خارجی باشه.
و مجبور باشه توی کشور دیگه زندگی کنه. ولی خب اون موقع ها واقعا من با پدرم خیلی موافق بودم بیشتر. و بعد دفعه آخر دیگه حدود یعنی سال آخر دبیرستان تموم نکردم، ما زدیم بیرون دیگه از ایران. ولی خب این چند دفعه ما همینجور هی بعد میرفتیم زبان آلمانی یاد بگیر، بعد زبان انگلیسی یاد بگیر، همینجور هی مدرسه نصف کاره، خیلی این چیزا سخت بود و من بیشتر و بیشتر رفتم توی خط کتاب و درس و اینجور چیزها. و توی آمریکا وقتی که ما رفتیم دقیقاً جزو اون میشه گفت جنریشنی بودیم که وارد آمریکا شدن. خیلی بودیم ما آدمایی که مثلا 14 15 ساله 16 ساله همه وارد آمریکا شده بودیم و ما هیچ چیزی نمیتونستیم، مثلا میشه گفت ما هیچ نقاط مشترک با مثلا خاله ها و کسایی که زمان بعد از انقلاب رفته بودن آمریکا نداشتیم. واقعا خیلی تنها بودیم، هیچ کس ما رو نمیفهمید از بچه‌های که اونجا بزرگ شده بودن، ها ایرانی یا آمریکایی. ما واقعا خیلی پخته تر بودیم، درس خونتر بودیم و واقعا هم نمیدونستیم اصلا زندگی چی هستش. خیلی خیلی میشه گفت جدی بودیم در مورد آیندهمون. ولی من احساس میکنم ما هممون یه جورایی اصلا افسرده بودیم و یک جورایی بچگی نکرده بودیم. من اینو احساس کردم وقتی که وارد شدم و خلاصه رفتیم تو خط. چند سالتون بود وارد آمریکا شدین؟ اولین بار 12، بعد دوباره 15. نه وقتی که دیگه اومدین که بمونین 17. اوکی. و خواهرم هم میذاره کوچیک‌تر. خلاصه ولی بعدش ایران من یک بار برگشتم 2000 فکر کنم 2 that's it. دیگه اصلا نیومدم ایران من. و اون 2002 هم که ما برگشتیم ایران کلا اصلا وحشتناک بودش. یعنی بعد از 9/11 خیلی، یعنی اصلا مسافرت و همون دقیقاً که 11 سپتامبری بعد از حوادث 11 سپتامبر یک جورایی به عنوان یک آدم دختر جوان مسافرتی که یعنی همینجوریش بد بودش وقتی میرفتی اروپا یا آمریکا قبل از این 9/11 11 سپتامبر، ولی بعدش اصلا یک چیز وحشتناکی بود برای هر کسی که ایران به دنیا اومده بود، رو پاسش زده بود ایران یا پاس ایرانی داشت و چیزای وحشتناکی بود. اصلا اون سفر خیلی وحشتناک بود واقعا. و من راستش بخوام دیگه اصلا مسافرت نرفتم. یه جورایی فکر می‌کنم ما PTSD گرفتیم و برای اینکه چیزای عجیب غریب خیلی اتفاق افتاد. مثلا دانشگاه از من پرسیدن چند دفعه، حتی معلمای دانشگاه، مثلا نظر در مورد بن لادن چیه یا نظر در مورد 9/11 چیه. واقعا یا اینکه مثلا از من حتی پرسیدن تو مسلمان هستی، بعد مثلا من نمی‌دونم جواب چی بدم. چیزای عجیب غریب خیلی اتفاق افتاد. میدونم حتی یک خانومی بود که کانسلر بود و خیلی خیلی این جریان وحشتناکه. هم من هم یک دختر افغانستانی هم یک پسر فکر کنم مال اردن بود. ماها رو این دروغ بهمون گفتش خانومه که ما وقتی می‌خواستیم اپلای کنیم برای دانشگاه برکلی به ما گفت مثلا اینا رو نمیخواین شما. بعد به ستای ما دروغ گفته بود. بعدن گندش در من خانومه بعدن اخراجش کردن چند سال بعد، چون ما همه شکایت کردیم و باعث شد که من اصلا نتونم دانشگاه برکلی برم به خاطر اینکه بعد 1.5 سال صبر می‌کردم چون که یک کورس من کم داشتم. این خانم گفته بود چند دفعه ازش پرسیدم. من یه توضیح کوچولو بدم اینجا برای بینندگانمون. بچه‌ها اینجا تو دبیرستان تو آمریکا زمانی که میخوان برای دانشگاه‌ها مثل ایران کنکور رو به اون شکل نیست، برای دانشگاه‌ها که میخوان اقدام بکنن که این دانشگاه قبول بشن یه دونه مشاور مدرسه بهشون معرفی میکنه که بهشون بگه مثلا بر اساس نمره‌های تو این دانشگاه یا این دانشگاه باید مثلا اقدام بکنی. اون کنسلری که بهار جان گفتن منظورشون اون خانم اون شخصی بوده که قرار بود مشاوره بده بهشون. این خانم قبل از سپتامبر 11 این خانم با اتفاقا ایرانی خیلی خوب بود، خیلی خانم نایسی بود، همه مثلا دوستش داشتن، مهربان بود. بعد میرفتی توی مثلا دفتریشون صلیب همه جا پر، اصلا خیلی مسیحی شدید دو آتیشی، خیلی آدم واقعا مهربان و همه روش قسم میخوردن. ولی شما نمیدونید دیگه، خود شاید کسایی که بعد از سپتامبر 11 اصلا آمریکا مخصوصا آمریکا زندگی کردن میدونن چه بلایی سر ما ایرانی ها اومد و مخصوصا بعد از اون جورج بوش. من هیچ وقت نبخشیدم وقتی که ایران اومد کرد گفت چیز محور شیطان و ایرانی ها رو از جمهوری اسلامی جدا نکرد. من هیچ وقت، من واقعا خیلی جوان بودم ولی وقتی این حرفو زد من اصلا لرزیدم، حالم بد شد. گفتم وای الان ما از در بریم بیرون مردم چه فکری راجع ما میکنن. و همینم بود. یعنی شما باورتون نمیشه ما چند دفعه حتی دروغ گفتیم به ملت. مثلا مردم میپرسیدن از ما، جوون بودیم میرفتیم پارتی Where are you from؟ بلغارستان، اسرائیل.
شما باورتون نمیشه هر کشوری که ما میدونستیم مردم مسلکی مثلا نمیتونن حرف ما رو بفهمن، نمیتونن مثلا اون زبان رو بدونن، ما میگفتیم رومانیایی. واقعا یک دو سالی ما میترسیدیم اصلا اسم حتی دور و بر ایران رو بیاریم و من این کارو خیلی کردم. این فقط منم، دوستام هممون. و میگم شاید یه اکیپی باشیم از بچه‌های ایرانی که ایران بزرگ شدیم، تینیجر بودیم، مثلا همون سن خیلی کم رفتیم آمریکا، مخصوصا آمریکا، و تو اون اکیپ ما هممون مثلا یکی از دوستای من چیز مرگ، چیز دث ترت چی میشه، تهدید به مرگ بله، رو ماشینش گذاشتن. بعد این کیس اصلا خیلی معروفه توی مخصوصا سیلیکون ولی، توی وست ولی کالج، دیانزا کالج، اینا بچه‌ها همه میدونن. حدود 1 سال بچه‌های ایرانی، مخصوصا پسرهای ایرانی رو پلیس اسکورت میکرد برای اینکه 2 تا از بچه‌های ایرانی رو تو وست ولی کالج پسرای ایرانی گرفتن زدن، به حد کشم زدن. و این برکلی، استنفورد، من دوست داشتم یک عالم تو خوابگاهاشون گوش میکردم به حرفاشون. بعد بچه‌های ایرانی نمیتونستن، مثلا بچه‌های کویتی و عرب میمدن میخندیدن به ما. بعد بعضی از بچه‌های ایرانی میرفتن تو خوابگاه بچه‌های عرب که بتونن زنگ بزنن به ایران، برای اینکه اصلا خطا وصل نمیشد، صدای نفس میومد. این چیزا همه بعدش کندش درآمد که بله ایرانی‌ها رو ما این بیچاره رو. خب در این شرایط شما رفتین چه رشته‌ای درس خوندین؟ در این شرایط من عاشق این بودم، یکی از آرزوهام بود که وارد برکلی بشم. بعد بگم اولین چی بهش میگم، اولین شکست شدید زندگی من بود که من وقتی که فرستادم، چون همیشه هم داشتم نمیدونم جی پی ای عالی، رفته بودم از اون کارهای داوطلبانه برای نمیدونم سناتور کرده بودم، از این کارهایی که همه، یعنی شما مثلا اگه 10 تا چیز میخوای من 12 تا چیز داشتم و مثلا گارانتی هم بودش، یه چیزی بود که اگه شما این کارا رو کرده بودی گارانتی وارد میشدی. و به من گفتن که نمیتونی در فال سال دیگه، بعد فال سال دیگه برای سال بعد، یعنی 2 سال من عقب میافتادم که بعد رفتم وارد دانشگاه دیگه شدم که اصلا دوست نداشتم، یه جورایی آپشن نداشتم، چون که آپشن رو تمام اون ددلاین رو پس کرده بودن. سر این دروغی که خانم گفتش که حالا بگذاریم که بعداً میگم یه جورایی جاستیسی پیدا شدیم وسط، یعنی یک چی بهش میگن، عدالتی اجرا شد. در مورد این یک خانوم، اونم به خاطر که خیلی بودیم یک عالمه که یعنی ما شکایت کرده بودیم، آدمای مختلف که هممون حتی میرفتیم مثلا میخوندیم توی چیز بروشور آنلاین، اون موقع نبود مثلا الان، ما آنلاین مثلا میرفتیم بروشورهای دانشگاه رو میخونیم، میدیدیم که نوشته که اگه میخوای مثلا چیز کنی you must have، مثلا اینا چی بهش میگن، اجباریه، شما اینا رو باید داشته باشید. و این خانم چند دفعه حتی به من گفت نه عزیزم، نه اینو نمیخواد، این بری مثلا این همه کار میکنی، تو 3 تا جاب داری، نمیدونم 2 تا جاب داری و 20 تا کورس داری، اینو نمیخوادید، نه it's okay، همون سال بعد بگیر، نمیخواد. من هی میپرسیدم مطمئنی خانم شما؟ به من 10 نفر آدمای دیگه گفتن که، میگم این کارو با چند نفر کرد و ما داکیومنت کردیم. خلاصه بگذاریم، حتی یک نفر این خانم رو ضبط کرده بود، فکر کنم سر همینم چیز شد. خب بالاخره چه رشته رفتین؟ توی دانشگاه یه دانشگاه دیگه و رشته همین حالت میشه گفت مولکولر بیولوژی میشه، یکی از به فارسی واقعا نمیدونم چی میشه ولی زیست مولکولی، یعنی بله مولکولی بشه. بعد و میخواستم برم پزشک بشم، رفتم یکی از امتحان امکت رو بدم. دقیقاً اون روزی که داشتم میرفتم خوردم زمین، پام شکست، اونو میس کردم. بعدش خیلی اتفاقای دیگه افتاد تو زندگی. بعضی موقع ها میگن یه چیزی میشه که نمیتونی یه چیزی رو ادامه بدی. و وقتی که من میشه گفت لیسانسمو گرفتم، یک دوستی داشتم که جاب خیلی خوب گرفت توی کمپانی ژاپنی، و خیلی هم اون موقع که این کمپانیای بایوتک هایر میکردن و راستشو بخواین هنوز تموم نکرده بودم، مثلا یکی از کورسام مونده بود. منو اینجا این بهم استخدامم کردن برای یک کمپانی خیلی خوب توی بیوتکنولوژی. بعد من شروع کردم کار کردن، حقوقش هم خیلی خوب بود. اصلا یک جورایی من از قسمت دکترا و اون آرزوی دکتر شدن اومدم بیرون، چون که سیلیکون ولی اون موقع مخصوصا توی بیوتکنولوژی اصلا تو همه چی وحشتناک خیلی خوب بود برای مثلا محیط کار و اینجور چیزا. و اینکه من تو این بودم، بعد یه کمپانی دیگه ریکروت کرد منو، اصلا یعنی باورتون نمیشه چقدر خوب بود برای کار توی این فارماسیوتیکال اینداستری، اینجور چیزا اون موقع عالی بودش. رفتم توی یه کمپانی جینوم سیکونسینگ، کمپانی خیلی معروف، پایونیر تو جینوم سیکونسینگ،
و اونجا حتی پروموت هم شدم، خیلی کارش هم دوست داشتم و اونجا فهمیدم من چقدر توی کارهای مثلا منیجمنت و اینجور چیزا خوبم، اجرایی مثل بابا. و شدم یک آدمی که فقط فکر بیزینس و فکر کمپانی زدن و اینجور چیزاست، وارد اون محیط میشه گفت انترپرنورشیپ شدم. چی میشه به فارسی انترپرنورشیپ؟ نمیدونم. ولی فقط میخوام بگم که این یعنی جینوم سیکونس در حقیقت شما میادین ژن ها رو روی دی ان ای پیدا میکردین و بعد سیکونسش رو روی دی ان ای که بتونین باش آنزیم های مختلف، داروهای مختلف ساخته میشه. خیلی استفاده‌های زیادی داره. من فقط میخوام بدونن بینندگانمون که این رشته چقدر رشته مهمی هست و تقریبا میتونم بگم علم داروسازی تقریبا روی این داره میره جلو الان. دقیقاً. بله. 2-3 تا کمپانی هستن کلا که اینا میشه گفت اولین کمپانی های میشه گفت دیکودینگ ژنوم هستن و این کمپانی it was like number 1 خیلی خیلی معروف بود و بعد خلاص خریده شد. it's a long story ولی حتی سی ای اوش فاوندرش اینا همه آدم هایی بودن که جزو، یعنی حتی بورد ممبراش نوبل پرایز گرفته بودن برای این کارهایی که کرده بودن توی جینوم سیکونسینگ و اینا و خیلی مهم بود. و من اتفاقا برام جالب بود چون که 12 سالم که بود قشنگ یادم اینو داشتم ایران یه دونه داشتم یه ساینسای چی بهش میگن اخبار دانش جهان رو داشتم گوش میکردم توی ایران. من اینا رو دوست داشتم این برنامه ها رو و یه خانمی بود که اومد صحبت کرد راجع به آقای کریگ استفنز بود که اون موقع که گفته بود من تا سال 2005 میخوام تمام ژن یعنی آدمیزاد رو تمام سیکونس کنم، دیکود کنم و من نمیدونم چرا موقعی که بودم مثلا 12 سالم بود گفتم من چقدر دوست دارم تو این کار باشم، چقدر من دوست دارم یک روزی یک همچین کاری رو با این آقا تو این کمپانیش انجام بدم و خیلی جالب بود برای من. این توی دفترچه خاطرات من بود. بعد وقتی که من توی این شغل رفتم و حتی پروموت شدم، لیدر شدم، برام جالب بود که مثلا 12 سال بعد از این که من این آرزو رو داشتم تو دفترچه خاطرات هم نوشتم و این آرزوی من اصلا چیز شد، میشه گفت به عمل اومد. آرزوی من برآورده شد. بعد رفتم بعد GFC شد. GFC که میشه گلوبال آمریکا که همه دیگه مردم خودشو مینداختن پایین، تمام کمپانی‌ها ورشکسته. همین کمپانی ما ورشکسته که یعنی بیسیکلی باید میفروختنش و به همه بیشتر آدم‌ها رو فایر کردن، بیرون کردن از کمپانی. به چند نفر از ماها اومدن یه دونه آفر دادن که ما رو ببرن سنگاپور. حالا منم جزوش بودم چون من جوون بودم، بچه مثلا میدونین یعنی میتونستم موو بکنم. به من یه سرویس پکیج خیلی خوب دادن، گفتن که سنگاپور حتی پروموشنت هم بالاتر و ما حدود 10-20 نفر بودیم که این سیورنس پکیج بهش میگن ما گرفتیم از این کمپانی که بریم سنگاپور. و من گفتم نه، برای اینکه یک نفر که از دوستامون گفتش که من با پسرم توی گاراژ یا آیدیا داریم روش کار میکنیم، این توی مایکروبیولوژی هستش، تو این چیزات خیلی خوبه، بیا استارتاپ کمپانی بزنیم. منم دختر جوان و واقعا میشه گفت خیلی میشه گفت دنیا نشناس، گفتم آره برم مثلا بشم زوکربرگ چیزی. این چیز تب سیلیکون ولی استارتاپ کمپانی منو گرفت راستش بخواید و در صورتی که خیلی اون این الان که دارم گذشتم نگاه میکنم واقعا به بخت خودم میشه گفت پشت پا زدم، برای اینکه اگه میرفتم سنگاپور خیلی اون موقع عالی بود و بعدش هم فارما و بایوتک تو سنگاپور اصلا چی شد لیدر دنیا. یعنی سنگاپور واقعا برای این فیلد یک هاب شد، یک چیز عالی شد. و بگذاریم بعد رفتم شروع کردم تو انترپرنورشیپ و استارتاپ کمپانی و دقیقاً تو گاراژ، از گاراژ ما شروع کردیم و تو گاراژ ما اکسپریمنت انجام میدادیم. من و مثلا چند تا از دوستا همه بچهای جوون تحصیل کردهشون من بودم و حتی ما بچه‌هایی داشتیم مثلا پسر خود این آقا 2 تا پسراش مثلا اینا توی دبیرستان بودن، بچهای 14-15 ساله. ما میشستیم اینا رو اکسپریمنت می‌کردیم، من میرفتم سامپل می‌گرفتم از نمیدونم ویست واتر تریتمنت مثلا بتونیم باکتریای خیلی یونیکی رو ما بتونیم چیز کنیم، استخراج کنیم از طبیعت. مثلا کلا این بود. این خلاصه این این کمپانی کارش گرفت. ما بعد یک عالمه فاندریزینگ داشتیم، بعد تا الان ما حدود $60 میلیون ریز کردیم برای این کمپانی تا الان. ولی البته
یعنی هنوز داره کار میکنه الان این کمپانی هست الان؟ هستش. بله. چند دفعه هم درش بسته میشد چون که ما رفتیم توی قسمت کلایمت تک و شما میدونید دیگه چقدر سیاست داخل مسئله محیط زیست شد. حتی چیزهایی که واقعا یعنی من کار حالا به پالیتیکسش ندارم، به سیاستش ندارم که این هوکس این نیست. ما میدونیم که بالاخره اینجور که ما داریم زمین رو داریم ازش یعنی کارهایی که ما داریم انجام میدیم تو محیط زیست وحشتناک هستش. یعنی خیلی کارها ما باید انجام بدیم که بتونیم محیط زیست رو حداقل اینقدر داغونش نکنیم و ما یک شورایی ما خیلی عوض کردیم این پروژه رو آخرش بردیم به قسمت مثلا انیمال فید، مثلا پت فود. اینقدر ما عوض کردیم این پروژه رو به خاطر که پروژه اصلی ما که CO2 رو ریموو میکنه، یعنی چیش دی اکسید کربن ما ریموو میکردیم و اینا و کلی حتی میتونیم پلاستیک درست کنیم. ما مثلا لوگوی هایدلبرگ سیمنت رو درست کردیم، لوگوی کمپانی رو از این باکتریا که CO2، برای اینکه اینا باکتریایی بودن که ما استخراج کردیم و بعد اومدیم حتی ایوالو کردیم. یعنی ما هم سلکشن طبیعی داریم از این باکتریا، هم اینو جینومیک انجینیرینگ کردیم و تونستیم باکتریایی به وجود بیاریم که خیلی قوی ترن و اینا باکتریایی هستن که موقعی که زمین مثلا 90% یعنی اتمسفر اصلا فقط کربن دی اکساید بوده، اینا اون موقع مثلا توی زمین بودن. یعنی اینا بهشون میگن سیانوباکتر بودن یه هم چیزی؟ نه خیلی بهشون میگن باکتریای بنفش. یکی از برانچ‌هاشه و اینها باکتری‌های بهش میگن پریهیستوریک. موقعی که زمین ولکانو اینا تو ولکانو اینا عاشق اینا تو آتش فشان. بله دقیقاً چیزایی که مثلا آتش فشان بخورن این گازا رو و وقتی که اینا رو مثلا مصرف میکنن با هیدروژن چیز درست میکنن، میشه گفت پلاستیک، فیول، حتی پروتئین. اما اون قسمت پروتئینش خیلی ساکسسفول بود. البته وقتی میگم ساکسسفول بوده شما میدونید دیگه استارتاپ کمپانی، یعنی الان سهام من اصلا دیگه دیده نمیشه. یعنی انقدر ما این کمپانی وقتی هر دفعه ما اومدیم پول ریز کردیم انقدر اینوسترها اومدن و همین گنده این سهام رو گرفتن. معمولا همیشه همینه، کمپانیایی که خیلی توش مشکل هست اولش و خیلی عجیب و غریب هست بعد سیاست میاد وسط، یا این کمپانیا کلا میمیرن وسط، یعنی اصلا نمیتونن به جایی برسن، یا اینکه این کمپانیا انقدر شما سهامت میاد میکس دایلوت میشه، سهامت میاد کم میشه و اینکه سهامدارا یعنی اون کسایی که میان و پول میذارن سرمایه‌گذارا در حقیقت پول میذارن که کمپانی بزرگ بشه، در حقیقت سهام شما کم میشه، اونا سهامشون بیشتر میشه. یعنی شما راست شو بخواین من با چشم خودم دیدم برای چی همیشه میگن که نرو پیش ویسیا اول و اصلا خیلی دوست ندارم پیش ونچر کپیتالیستا برن. حق دارن، برای اینکه ما اولش میتونستیم خیلی گرانت بگیریم، میتونستیم خیلی کارهای دیگه انجام بدیم که والویشن ما بره بالا و ما میدونیم چی میگم وقتی میخوای تقسیم کنی، ولی ما نه، ما برای اینکه مقدار روکی بودیم، آدمای جوون خیلی تو کمپانی بودن و کلا هدمون هم سی تی اومون آقایی که ساینتیست بود، برکلی ساینتیست هم بود، مد ساینتیست بود واقعا. یعنی آدمی بود که اصلا به پول که مثلا توجهی به پول و اینا نش، عاشق این مثل دقیقاً پروفسور بالتازار بود. یعنی یه جورایی همه ما بالتازاری بودیم و این اینوسترها اومدن خیلی خیلی کندن و الان راستش بخوایم به اینوسترایی که بیشترین سهام این کمپانی رو دارن کسایی هستن که 1-2 سال اخیر اومدن تو این کمپانی. یعنی مثلا یه خانم چینی که 2 سال پیش اومد و یک عالمه اینوست کرد، ایشون فکر کنم الان هولدر بزرگترین سهام این کمپانی ما هستش. ولی خب چی بهش میگن، تجربه خوبی بود ولی من اول دیگه موو کردم، اومدم وست کردم، بهش میگن وستینگ. بعد از 3 سال شما شیرزاتو نمیدونم چی میشه به فارسی وست میکنی و از کمپانی میزنی بیرون و میری کارهای دیگر انجام بدی. من رفتم دنبال دکترا، وسطش هم فوق لیسانسمو گرفتم توی آمریکا. فوق لیسانس من دقیقاً رفتش به میشه گفت محیط زیست، انجینیرینگ محیط زیست و میخواستم و دلیلش هم این بود که میخواستم بفهمم اصلا این کمپانی که ما توش داریم، یعنی توش این کمپانی که زدیم به عنوان فاوندر، من دوست داشتم بدونم که اصلا چی به چی هست. شما وقتی شما مایکروبیولوژی یا مولکولار بیولوژی هر نوع
زیست شناسی که میخونی شما هنوز راجع به محیط زیست چیزی نمیدونی. این یه چیزیه که بیشتر آدما شاید ندونن، ولی محیط زیست حتی مهندسی محیط زیست اینا خیلی فرق داره و من برام خیلی مهمه که تحصیلاتم خوب باشه توی هر چیزی که میخوام واردش بشم. من خیلی برام اون قسمتی که شما در حد اسکالر یه چیزی رو میدونی برام خیلی مهمه. همیشه یه جوری مولا لغتی بودم تو این چیزا و بعدش که اون فوق لیسانسمو گرفتم زندگی عوض شد. گفتم برم وارد دکترا بشم و اومدم و اون موقع دیگه مهاجرت کرده بودم از آمریکا به استرالیا. اومدم تو استرالیا شروع کردم دکترا و اینجا قرار بود که مثلا 3 ساله تموم شه که بگذره 6-7 سال طول کشید. خیلی خیلی چیزای عجیب و غریب. ولی حالا دکترام اولش توی معدن شناسی، یک جورایی ربط داشت به یک مولکول هایی که من درست میکردم، ریجنت بود. چون من میگم بک‌گراندم کلا بایو انجینیرینگه. میتونی من نمیدونم بایو انجینیرینگ به فارسی چی میشه. فکر من مهندسی ژنتیک نیست ولی یه چیزی شبیه به همینه مثلا میگن تقریبا. یعنی شما در حقیقت میاین یه سری مولکول ها، یه سری آنزیم های طبیعی رو به وسیله به صورت غیر طبیعی میسازین. یه همچین چیزی میشه گفت. برای دکترام دکترای اول که دراپ اوت کردم، این پروژه اولم 2.5 سال طول کشید ولی اینو تموم نکردم، از دانشگاه زدم بیرون و خیلی دلایل مختلف داشت. ولی توی اون 2.5 سال اول حتی باید میرفتم کولد اسپرینگ هاربر که توی نزدیک شما هست فکر میکنم توی نیویورک و کولد اسپرینگ هاربر تنها جایی که تو دنیا شما باید اصلا اپلای کنی بری این اسکیل ها رو درسش رو یاد بگیری. و یکی از 2-3 تا از کورس هایی که من رفتم تو وایرال انجینیرینگ بود، آنتی بادی انجینیرینگ، واکسین انجینیرینگ، چیزا همش به هم ربط داشت. ولی من تنها کسی بودم که رفته بودم اینا رو یاد بگیرم برای فیلد معدن‌داری یا معدن شناسی، نمیدونم چی میشه به فارسی. و توی ماینینگ بود، ماینینگ انجینیرینگ بود، برای رییجنت هایی که شما استفاده می‌کنی. مثلا شما می‌خواید طلا یا مثلا ریر ارث، گالیوم، هر چی شما می‌خواید از زمین استخراج کنی، شما باید یک چیزایی مثل صابون اضافه کنی که بتونی اینها رو اکستراکشنش رو، افینیتیش رو ببری بالا پایین کنی. اینا همه جدا کردن این عناصر، اینا خیلی اینقدر شیمی، اینقدر ساینسش کامپلیکیتد هست، اینقدر قدیمی هست و اینقدر جالب هست. ما فکر میکنیم مثلا همینجوری مردم میرن نمیدونم طلا رو اینجوری تو رودخونه میرن مثلا سینی دست شد. نه، اینجوری خیلی خیلی کامپلکس هستش این میشه گفتش که دانش و من وارد این فیلد شدم. اونم به خاطر اینکه یک جورایی این آقایی هم که سوپروایزر بود گفتش که این خیلی چیز جالبیه کاری که میخوای انجام بدی. خیلی هم خوشش اومد. گفت این اگه بشه نمیدونم آرتیکل نیچر پابلیکیشن میگیری، you be cover of nature، چون که برای اولین بار داریم مثلا یک جورایی میشه گفت از وایرس انجینیرینگ، وایرس هایی که بکتریوفیج بودن، خیلی حالا کامپلکس هستن، ویروس نیستن، یه جورایی ویروس باکتری هستن. شما اینا رو استفاده میکنی برای اینکه بتونی افینیتی این متال ها رو یعنی میشه گفت سرفیس کمیستریشون رو تغییر بدی و بتونی اینها رو استخراج کنی. و توی ماینینگ هم اینو شما شاید بدونین، توی معدن شناسی شما حتی 10% اگه مثلا یه چیزی مثلا مال مسو شما اگه 10% استخراج اینو ببری بالا در سال میشه $20 میلیون برای کمپانی مینیمم. شاید هم 1%، شاید اشتباه میکنم، یک همچین چیزی نامبراش. حالا یه سوالی برای من به وجود میاد که اینکه شما در یه سطح خیلی بالای علمی و در یه سطح بگم علمی صنعتی، حتی یه چیز کاربردی، علم کاربردی بودی، بعد یه دفعه چی شد که علاقه‌مند شدی به داستان صور فلکی و کیهان و ستاره ها و سیاره ها؟ این چه اتفاقی افتاد که یه دفعه کشیده شدی به اون طرف؟ خیلی سوال خوبیه. من راست رو بخواین از این مثل تمام آدم هایی که کلن نردن یا اینکه خط دانش و ساینس هستن، نمیدونم بچه درس خون هستن، این چیزها رو مسخره میکردم. من تا چی رو مسخره میکردی؟ شناسی، نمیدونم فالگیری، نمیدونم کافی، نمیدونم تاروت، همه این چیزها برای من یه مسخره بود. مذهب رو مسخره میکردم، واقعا دارم بهتون میگم.
spirituality رو مسخره. این واقعا برای من این چیزی اصلا کاملا نمیتونم بگم حالا میشه گفت خیلی عوام بود برای من، این چیزا خرافه بود. همیشه برام یه چیزی بود که مثلا کسی که درس خونده دنبال این چیزها نمیره و این یک چیزیه که این چیزی که دارم میگم یه چیزی که تمام آدم‌هایی که دانشمند هستن، تمام نه حالا 90% این مدلی هستن. شما میخوای ایران باش، میخوای خارج از ایران باش. و من البته نمیدونستم اینقدر افتضاح هست این جریان مدل اینجور که ما قضاوت میکنیم در مورد این چیزها، تا وقتی که خودم قضاوت شدم. یعنی الان به این نتیجه رسیدی که افتضاح نیست این ببخشید، یعنی اینا خرافه نیست. چقدر رسیدم نمیدونیم خرافه چی هست، ما اصلا نمیدونیم چی هست. من میخوام اینو بهتون بگم، من اگه یک دانشمندی رو ببینم واقعا که بدونه داره چی میگه راجع به این چیزها، واقعا بدونه، به عنوان یعنی یک در حد اسکالرلی بدونه، در حد آدم‌هایی که توی بهش میگن scholars of science، مثلا عمر خیام، نمیدونم خوارزمی، بیرونی، ابو علی سینا، اگه این آدم‌های ساینتیست‌ها یعنی دانشمندان الان بتونن حتی در حد تسلا، در حد نمیدونم تمام این دانشمندهایی که ما توی تاریخ داشتیم، تمام آدم‌هایی که روشون میگن روی you're standing on the giant's shoulders، اگه بتونن به من توضیح بدن یا به هر کسی توضیح بدن که اصلا اینا چی میدونن راجع به این خرافات، من خیلی اصلا شوک میشم. من واقعا خب یعنی که الان البته جواب سوال من ندیدم که چی شد شما علاقه‌مند شدین. من وقتی که هرچی شما بیشتر علمتون زیاد میشه، وقتی که دانشمند واقعی هستین، دانشمند واقعی کسیه که هیچ وقت یعنی قضاوت نمیکنه. دانشمند باید به دلیل نگاه بکنه، باید نگاه بکنه ببینه که مثلا این حرفی که یک نفر داره میزنه دلایلش چیه، منطقش چیه، مثلا اون دیتا، اون چی بهش میگن، داده‌هاش، یه چیزی هست، یه اوییدنسی چیزی هستش که ما بتونیم اینو نگاه بکنیم، اسس بکنیم، ببینیم که مثلا صحت داره نداره و ریپرودیوس بکنیم. یعنی شما تو ساینس باید بتونی یه چیزی فالسیفای کنی، شما باید تو ساینس بتونی یه چیزی رو تکرار بکنی و اون باید انجام بشه. و اینا چیزایی خیلی بیسیک دانش، یعنی ساینتیفیک نالج هستش. نالج چی بهش میگن ساینتیفیک نالج به فارسی؟ علم، یعنی دانش علمی، دانش ساینتیفیک، دانش اکادمیک، نمیدونم به فارسی، نمیدونم واقعا معادلش میشه. من فقط قبل از اینکه وارد این قسمت بشیم، چون شما گفتی فالگیری و اینا، من فقط میخوام یه به اصطلاح به بینندگانم فقط بگم که صحبت ما راجع به این داستان اینه که شما چه ماهی به دنیا آمدی، چه سالی به دنیا آمدی، در چه ساعتی حتی به دنیا آمدی و بر اساس اون بتونن بگن که شما چه جور آدمی هستی، مثلا یه همچین چیزی. و این ربط داره به همین علم، هم راجع به این به اصطلاح علم میخوام صحبت بکنیم الان. و اینکه اول برگردیم به سوال من باز که چی شد که شما رفتین سراغ این مسئله، چی شد که یه دفعه یعنی از توی خط اینجوری تو دانش کاربردی به این شکل در اون سطح خیلی بالا یه دفعه پیچیدین اینور، چی شد؟ من هنوز توی دانشم، هنوز یه آدمی هم که با خودم میگم من ساینتیست واقعی هستم، یعنی دانشمند واقعی هستم، از اون لحاظ که من میفهمم دقیقا ما داریم چی کار میکنیم توی everyday، نمیدونم توی مثلا میایم آزمایش انجام میدیم، میایم مثلا مقاله مینویسیم، peer review publication انجام میدیم، تمام اینها رو کاملا میفهمم و کاملا همه رو انجام دادم خودم، میفهمم چیه پروسش رو کاملا میفهمم و میفهمم چرا دانشمندان نمیفهمن، چقدر نمیدونن این چیزها رو. و اینکه دلیلش اینه که من خیلی اتفاقا بر من افتاد. مثلا من سال 2009 بود یه اتفاقی افتاد، منو بردن بیمارستان و من long story، من نمیدونم سپتیک شاک میشه چی، یه باکتریال اینفکشن بلاد، خونه بهش میگن باکتر، عفونت خونی مثلا خیلی بد گرفتم توی سرجری، بعدش من کاملا مردم. وقتی میگم مردم یعنی من مردم. بعد من داشتم پرواز میکردم روی بدنم و دیدم که یه دونه 6 نفر 5 نفر وایستادن، 3 نفر یعنی بغل دقیقاً جسد من،
3 تا آقا عقب بودن، 2 تا آقا جلو، میشه 6 نفر. یه آقا هم جلو، این دقیقاً حالت مثلا از بالا که من نگاه میکردم حالت دقیقاً یه دونه مثلث بود. بعد آقایی که جلو بود و من یه دفعه رفتم تو بدنم، کاملا داشتم به این آقایی که جلو وایساده نگاه میکردم. بعد داشت به یک زبان خیلی عجیب و غریب داشتش برای من دعا می‌کرد. بعد اینا همشون داشتن دعا می‌خوندن برای من. و این آقا من نمیدونم هندی بود یا بابلی بود، ولی لباس‌های 3-4 هزار سال پیش تنش بود، ریش سفید تا اینجا و قیافه‌شو من قشنگ میتونم براتون بکشم. من قیافه رو اکچولی یه جوری کشیدم، چند دفعه دفترچه خاطراتم کشیدم قیافه این آدم. بعداً بفرستین اگه میشه ما تو برنامه نشون بدیم. بله ای کشیدی. و این از این چیزایی بهش میگن بیتس، من نمیدونم چی میشه، نارنجی بود رنگش. و من با چند تا آدم هندی صحبت کردم راجع به این چیزا، گفتن که اینا ریشی بودن، 3 تا ریشی بودن. ریشیا میشه خدایان هندی ها. It's a long story. ریشیا خیلی چیزای معروفی هستن. 7 تا ریشی ما داریم توی نمیدونم بابا گیتا، اینا رو نوشتن و اینا. بعد حتی من با چند تا اکسپرت صحبت کردم، گفتن که تو ریشیا رو دیدی. بعد خیلی عجیب غریب بود و اینا برای من دعا کردن. و وقتی که من اینو برای من دعا کردن چند تا اتفاق دیگه افتاد که الان نمیخوام واردش بشم و من وارد بدنم شدم و سریع تب من رفت، تمام همه چیزایی که اصلا عجیب و غریب. و من حتی تمام زخمام بهتون بگم یه هفته ای رفت. I'm not joking. یعنی دکتر گفته بود تو اصلا نباید چند وقت نمیتونی حتی رانندگی کنی. و دکترا حتی برای من نوشتن، گفتن که این یک معجزه بوده هرچی هست. براشون خیلی عجیب بود، کسایی که مثلا ما دوست فامیل مثلا پزشک خیلی میشناسیم و برای حتی کسایی که من میشناسن این چیز خیلی عجیب غریبی بود که من اصلا چطوری برگشتم و کاملا هم یعنی معجزه بود. این مدلی که من چی بهش میگن خوب شدم، حالم خوب شد، اصلا این هیلینگش عجیب و غریب بود. و بعد به من گفتن که این actually بهش میگن NDE، بهش میشه near death experience و همه آدمایی که near death experience دارن چند تا چیز درشون اتفاق میفته. یکی این که سریع حالشون خوب میشه و زخماشون سریع خوب میشه. مال من اصلا عجیب غریب بود. مثلا شما یه کودک، مثلا من میتونی شما زخم رو نگاه کنی، زخم همونجور جلوی چشت خوب میشه، اصلا عجیب غریب بود. و اینکه آدم‌هایی میشن که خیلی مذهبی یا معنوی میشن و من مذهبی نشدم ولی من خیلی معنوی شدم بعد از این جریان و اصلا وارد این چیزها نشدم که مثلا وارد مذهب یا حتی spirituality، ولی من از اون روز یک آدم دیگه ای شدم در مورد دنیا و در مورد مثلا کهکشان، در مورد قدیم آدم‌های مثلا شعرهای قدیمی، در مورد چیزهایی که معنوی و فلسفی هستش. و من واقعا شروع کردم یک جورایی مثلا اگرم میخوندم احساس میکردم من اینو خودم نوشتم. یعنی مثلا شروع میکردم کتاب فلسفی خوندن یا مثلا حافظ، سعدی، هر چی میخوندم احساس میکردم که همه اینا رو من میفهمم، حتی کلمات فارسیشو میفهمم، حتی میتونم اینا رو تصور کنم که مثلا چی دارن اینا میگن و فلسفهشو تا تهش بفهمم. یه همچین چیزی نمیدونم براتون چجوری تعریف کنم، چون من قبل از اون یک آدم کاملا دانشمند ضد حتی فلسفه بودم و خیلی مسخره است که آدم توی ببخشید دکترا بره بگیره و حتی مثلا تو فلسفه نباشه و واقعا این چیزا رو درس نمیدن، درست درس نمیدن اصلا توی ساینس، توی دنیای اکادمیک که الان، حالا من ایران رو نمیدونم ولی توی خارج از ایران شاید تو اروپا یه مقدار بیشتر به فلسفه اهمیت بدن، ولی شما PhD میگیری، یعنی شما دکتر آف فلسفی میشی ولی اصلا فلسفه حالیت نیست. یعنی من چیزهایی دیدم از PhD هایی که توی رده من هستن و چیزهایی اینا میگن و واقعا شرم‌آور هستش در مورد کلا خیلی از علم‌های قدیمی ها، علوم قدیمی، علوم نمیدونم جد آبادمون. و میگم و بعد از این حالا بگذاریم، من سال 2012 و 13 اتفاقی برام افتاد که دیدم که چند نفر دیگم که تولدشون دوره‌بر تولد من یا حتی روز تولد من هستش، اینا همون دقیقاً تم‌ها داره براشون اتفاق میفته. و من از اونجا بود که شروع کردم این مقدار میشه گفت توجه کردم به پترن. شما وقتی دانشمند هستی شروع میکنی به پترن خیلی توجه میکنی و من همیشه آدمی بودم که دیتا و پترن و اینا ترند برای من خیلی چیزی بود که من همیشه میدیدم چیزایی که پترن داره. و پترن میشه الگو دیگه، الگو در حقیقت هم شما شروع میکنی الگو دیدن و
ماشاءالله توی ساینس ما توی دانش اسمای مختلف داریم ببخشید ما اسمای مختلف داریم که همش میخوایم بگیم که این یه چیز مثلا تصوریه. مثلا توی روانشناسی بهش میگن confirmation bias یا guess work یا تلقی. اینا همه وجود داره، ولی وقتی شما میایین آمار انجام میدین و من شروع کردم آمار انجام دادم روی خیلی از چیزایی که ما بهش میگیم تلقین، نمیدونم، میبینیم که نه، ما توی دانش واقعا داریم خودمونو ببخشید کوچه علی چپ میزنیم، خودمونو داریم ما خودمونو داریم میزنیم به اون بر که نیاییم ببینیم که یک چیزی توی چیزکی هستش اینجا. و حالا این مسئله فقط اون نیستش، انقدر چیزهای عجیب و غریب دیگه برای من، رویاهای صادقه برای من اتفاق افتاد. بعد همین منو یاد یک رویای صادقه‌ای بود که مادرم دیده. مادرم که ما بچه بودیم که میبینه که مامانم داشته سوپ آش میپخته، آش رشته برای ختم نمیدونم پدر بزرگش یا همچین چیزی. ما بچه بودیم. بعد مادر من از تو خواب میبینه که مادر بزرگش که فوت کرده با یه دونه مثلا چادر سفید اومده توی خواب به مامان من داره میگه پاشو، از خواب پاشو. هی چند دفعه داره میگه. بعد مامان من همینجور تو خواب میبینه که من و خواهرم خاک کرده، داره رومون آش میریزه. بعد مامان من سریع از خواب میپره میاد تو اتاق ما، میبینه که من و خواهرم رنگمون قشنگ آبی شده و یه دونه از اون، چون ما 2 تا آشپزخونه داشتیم، بدون آشپزخونه کوچیک داشتیم بغل دقیقاً اتاق من و خواهرم. آشپزخونه کوچیکه از این گازا داشتش که دیگه آش رشته روش بوده، گازه رفت، گازه خاموش شده بود و تمام خونه رو بوی گاز گرفته بود، تمام اتاق ما. و مامان من یه دفعه میبینه که یه دونه ترک هستش روی پنجره اون کیچن کوچیک، مثلا آشپزخونه کوچیکه. و بعد که خلاصه آمبولانس میاد و همین آتش فشانی مدیک که میان، مامانم زنگ زنه میان، آقاه میگه اگه این ترک نخورده بود بچه‌ها مرده بودن. و مثلا از این چیزهای عجیب و غریب که مثلا شما میای میشین فکر کنید من به عنوان یک دانشمند، برای من هیچ نوع شما نمیتونی بیای بگی که و فقط هم این نیست. من میگم من شروع کردم اینترویو کردم آدمای مختلف، شروع کردم رفتم توی خط یک حالت میشه گفت ریسرچ خیلی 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 طولانی. یعنی یه چیزی هستش که مادر شما اون خوابو میبینه، اون رویا رو میبینه، یه چیزی هست که باعث میشه که اون رویا رو ببینه. حالا الان میخوام ببینیم که اون چیزه چیه. درسته؟ یه همچین ما راجع به این میخوایم صحبت کنیم الان. درسته؟ دقیقاً. من برام همیشه معما بوده که چرا ما همه اینا رو داریم، این همه ما داریم کیس مختلف میبینیم و حالا خیلی ها میگن که حالا بس آره پس کار خداست، کار پیغمبره، کار حضرت عباسه، نه اصلا ربط نداره. من دارم میگم که اصلا اگه این همچین چیزی میشه دلیل نمیشه که اصلا خدا وجود داره، دلیل اصلا نمیشه که اسلام درسته یا نمیدونم مسیحیت درسته. من اصلا مذهبی نیستم و نخواهم بود. اصلا من مشکل دارم با داگماتیک چی میگن مذهبای ابراهیمی و مدلی که بگذاریم، مثلا کلا مذهبایی که تکلیف به شما میدن. من با فلسفه میرم جلو، همیشه با فلسفه و با دانش. شما دلایل رو باید نگاه کنی، بعد بشینی فکر کنی اوکی ما الان چه چیزهایی داریم که میتونیم اینا رو توجیه کنیم و توی همون دانش. و من توی ساینس، توی دانش شروع کردم ریسرچ کردم و فهمیدم که تنها چیزی که برای من عقلانی هستش اینه که ما توی یک سیمولیشن داریم زندگی میکنیم، ما توی یک حالت ویدیو گیم داریم زندگی میکنیم، ماتریکس داریم زندگی میکنیم. و من شروع کردم چون عقلانی ترین به نظر من توجیهش اینه و شروع کردم به خاطر که میفهمم کوانتوم انجینیرینگ، کوانتوم فیزیک، این چیزا رو خودم میفهمم، شروع کردم واقعا تحقیق کردن که چطور میشه اینا رو توجیه کرد و چطور میشه ما به عنوان مثلا دانشمند یک دلایلی پیدا کنیم برای این چیزها و دلایلش هم خدا پیغمبر رو نمیدونم حضرت عباس نباشه، دلایلش منطقی عقلانی و بتونیم توجیهش بکنیم با همین دانشی که ما الان داریم. فقط هم نیوتونیان فیزیکس نه، فیزیکس کوانتوم. یعنی قابل ارزیابی باشه، قابل اندازه‌گیری باشه، یه همچین چیزی تقریبا. و من و همکارم که ایشون کوانتوم انجینیر هستن، پی اچ دیش تو اصلا کوانتوم سیمولیشن هستش، ما نشستیم اینا رو شروع کردیم ریسرچ کردن، تحقیق کردن و از همین دقیقاً کیهان شناسی و نجوم ما شروع کردیم تا سمبولیک ساینسز، تا رفتیم نمیدونم ساینس های ربط داره به مثلا فالگیری و اینجور چیزها.
تا اینکه ما حتی شروع کردیم نتایج تحقیقمون رو فرستادن به 155 دانشمند خیلی معروف دنیا که توی این چیزها تحقیق میکنن، اینکلودینگ فیزیسیست خیلی معروف ایرانی، و از 155 نفر یک نفر به ما جواب داد. اونم یه آقاییه که خیلی معروفه، به خودش معروفه به دانشمند خیلی مسیحی دو آتیشه و میخواست ربط بده اینا رو به مسیح، و تنها کسی که به ما جواب داد ایشون بود. و من واقعا شرم‌آوره برام که به عنوان PhD ساینتیست شما بیای 155 نفر تماس بگیری و جالبش هم اینجا بود که قبلا مسخره میکردن ما رو همین آدم‌ها. یعنی قبلا وقتی که من شروع میکردم حتی سوال میگفتم که من دارم این تحقیق رو انجام میدم، شما نمیدونین چه حرفهایی به من زده شد، رمالی، دیوونه‌ای، خرافاتی هستی، برو دکتر روانشناس، تو دوست و آشنا، تو خانواده، PhD های خانواده ما، دکترهای خانواده ما، یه سری آدم ها قطع رابطه کردن با من قطع رابطه کردن، گفتم بعد بری دکتر روانپزشک، اصلا که مثلا به عمرم روانشناس هم نرفتم. اون میشه نمیدونم میتونی اسم اون فیزیکدان ایرانی که گفتی معروفه؟ آرکانی، هادی آرکانی. بله بله. که ایشون جواب ندادن به شما؟ نه، برام خیلی مهم بود که ایشون جواب بده و جواب نداد. و تمام ایمیل‌ها هم دارم، من یه روز اینا رو همه رو میشم چاپ میکنم. نمیدونم ایشون دیده یا ندیده، ولی خب همین آقای مثلا من یه مقدار بحثم کردم با یه آقای دیگه که نمیخوام اسمشو ببرم، تو ناسا کار می‌کرده، اینا نمیخوام اسمشو ببرم، ایشون که کلی منو مسخره کرد، خیلی شما نمیدونین دیگه. حالا جالبی چیزیه که مثلا آقای میگه تو مطمئنی تیسوشا قبول شدی چون که تو واقعا آیکیوت پایینه. بعد من به خودم گفتم هر چی شما بخوای به من بگی بچسبونی، آیکیو پایین نمیچسبه، چون آیکیو پایین کسی که دنبال این تحقیقات این مدلی نمیره، اونم کسی که بخواد روی سیمیلیشن نمیدونم تیوری و نمیدونم کوانتوم فیزیکس و اینا و دنبال اون چیزها میره. و من یک سری از چیزها خب حالا وبسایت بعداً روش صحبت می‌کنیم، خیلی از چیزایی که من حتی روش تحقیق کردم، از 1000 تا مثلا شاید بگم کیس، 4-5 تاشو اوردی توی میدیوم پابلیش کردم. چرا تو میدیوم سلف پابلیش من کردم؟ یعنی خودم اینا رو اومدم این مقاله ها رو نوشتم و پابلیش کردم به خاطر اینکه من همینا رو خواستم برای مثلا میشه گفت جورنال های روانشناسی، جورنال های ساینس، جورنال های پیر ریویو بفرستم و هیچ کدوم قبول نکردن. اصلا گفتن که شما اگه توی فیلدی باشی که یعنی شما اگه توی زمینه ریسرچ کرده باشی که ربط به دانش الان نداشته باشه، دانش مقبول دنیا، شما برو بمیر. یعنی من اتفاقا یکی از دوستای همسرم که خیلی دانشمند خیلی در رده بالایی هستش، شوهر منم خودش دانشمند رده بالاست، ایشون به من گفتش که ببین یه چیزی بهت بگم، این چیزایی که تو داری میگی، چیزایی که واقعا میگی دیدی تحقیقات و من نمیخوام اصلا نگاه بکنم. حتی اینجوری گفت قبول دارم، شوهرت هم گفته که واقعا این چیزها رو تو مثلا تحقیق کردی، این دیتا ها رو داری، قبول دارم، حرفت تو قبول دارم، اگه تو واقعا اینا رو انجام داده باشی میدونی چی باید بدن؟ باید نوبل پرایز بدن، ولی میدونی تو هیچ وقت نوبل پرایز نمیگیری. گفتم چرا؟ گفت به خاطر اینکه داری روی مامبو جامبو ریسرچ میکنی. یعنی مامبو جامبو یعنی خرافات. و این آقای خیلی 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 بالا رد بالای دانشمند به من گفتش که هیچ وقت تو هیچی نمیگیری و هیچ برای مهم نیست اصلا. ولی یعنی شما فکر کن دانشمند باشید در این حد بهش میگن چی؟ پرسونال. یعنی من نمیدونم، دانشمندی که عقیده و مذهبش رو اصلا مذهب واقعا براشون بیاد وارد دانش بکنه، وارد تحقیق بکنه. چون کسی که به دیتا نگاه نمیکنه و حتی حاضر نیست نگاه بکنه چون که از مثلا متدش بدش میاد، اون آدم دانشمند نیستش، اون آدم یک آدم مذهبی هستش به نظر من. و ما در سر جنگ کووید هم دیدیم دیگه، خیلی چیزا شد که مردم چرا مردم احترامشون و احترام دانشمندها رو از یعنی دیگه احترام قائل نیستن برای دانشمندا، به خاطر اینکه یک و من اینو خودم چون که الان چند ساله دارم باهاش وسطشم دارم میبینم، وقتی که شما خیلی ایگوت گنده میشه، خیلی زیادی فکر میکنی یه کسی هستی، فکر میکنی خدا هستی، گاد کامپلکس میگیری، ایگو میشه منیت دیگه. دقیق. من احساس میکنم دانشمندهای الان
نه که احساس هم نیست actually، این احساس نیستش، این الان اصلا پابلیش شده، تو سایکولوژی پابلیش شده که از سال 1920 این پابلیکیشن دکتر مکگیل کرایست رو باید حتما بخونی، کتابش رو بخونید. سایکایتریست هستش توی ملبورن موناش و ایشون خیلی معروفه، خیلی هم یک عالم هم یوتیوب ویدیوهای خیلی خوب داره، حتما فارسیش هم هست. و ایشون اصلا فیزیکال اوییدنس نشون میده از برین ساینتیستا، اینا اومده اسکن کرده و میبینه که رایت برینشون کاملا چیز شده، مثل که سیمان گرفتن، یعنی اصلا لایت آپ نمیکنه، یعنی شما مثلا همش اینجاست، همش لاجیکه، همش منطقه، در صورتی که ما ریالیتی، یعنی شما این یونیورس، کیهان، میدونین این حقیقت، دنیای حقیقی، شما اگر رایت برین استفاده نکنی، یعنی میشه قسمتی که ربط داره به اینتویشن، ربط داره به این که شما بفهمی یک چیزی رو از روی زبان مادری، یک چیزی رو از روی مثلا ادبیات، یک چیزی رو از روی شعر و شاعری، از روی ایمیجینیشن. آینشتاین هم گفت ایمیجینیشن اصلا مهمترین قسمته، یعنی تصور مهمترین قسمت یک میشه گفت یک فکر دانشمندی هستش. یعنی شما میخواید به عنوان یک دانشمند فکر بکنی، شما اول باید از این شروع کنید. حالا بگذاریم ما 2 تا قسمت برین داریم، مغز داریم، مغز ما 2 تا قسمت داره، دلیل داره که ما 2 تا قسمت داریم. ما میخوایم یک دنیایی رو که هم نیوتونیان هست هم کوانتوم هست، ما میخوایم اینو بیایم تحلیل بکنیم فقط با این قسمت. و اینو الان تمام دانش ما از مخصوصا 1900 تمام مدت اصلا فیلتر شده، سلکشن شده برای آدم‌هایی که این قسمتشون کار نمیکنه، این قسمت کار میکنه و اینا وارد دانش شدن، دنیای ساینس شدن و واقعا هژمونی شده و در حدی که شما میای مثلا این اوضاع افتضاح واکسن رو ما دیدیم سر کووید، مثلا خیلی چیزا رو دیدیم این مثلا الان 10-20 سال هستش که هیچ نوع فاندینگی داده نمیشه به هیچ نوع دانشی که تحقیقاتش ربط داره به این قسمت، ربط داره به مامبو جامبو، ربط داره به خرافه، ربط داره به چیزهایی که ساینس از 1666 گفته اینا چرت و پرتن، ما اصلا اینا رو نمیخوایم نگاه بکنیم. نه $1 میدن، مثلا من تمام تحقیقاتم پول خودم دادم. همکار من 3 سال فقط داشت این وبسایت ما رو درست میکرد، ما ویکندا داشتیم پروگرام میکردیم تمام مدت. یعنی فکر کن شما اگه مثلا ما میتونستیم یه گرانت بگیریم، $1 حتی بگیریم از پولایی که خودمون میدیم توی دانش، پولایی که ملت دارن میدن، تو تکس پیرز داره میده، ما الان میتونستیم واقعا دارم میگم مقاله هایی داشته باشیم که نیچر و ساینس پابلیش میشه. ولی متاسفانه یک جورایی اصلا آدم حساب نمیشیم، یعنی خیلی خیلی ترسناکه این. شما اگه بدونید چه چیزهایی به من گفتن، چه چیزهایی از دوست و آشنا و غریبه، همه جور دیگه. ما الان حدود نزدیک 1 ساعت شده گفتگومون، البته میتونیم ادامه بدیم ولی من میخوام که این به هر حال الانم خب خیلی من میبینم که تو اینستاگرام این ور خیلی باب شده، مثلا میگن که او الان ماه اینجاست، اونم کیهان اونجاست، این هفته اینجوری میشه، ماه بعد اونجوری میشه، این چیزا میگن هست. خیلی هم مخاطب داره، من نمیدونم چقدر درسته چقدر غلطه. من میخوام که شما از اول به یه زبون ساده بر ما توضیح بدی که اصلا جریان چیه، چه ربطی داره، چرا ربط داره. خب تحقیق کردی راجبش، زبان ماشین لرنینگ اینا رو توضیح بدم و همینجوری هم توضیح میدم. من اینا رو به عنوان یک جوری که همه فکر کنم ایرانی‌های عزیز بتونن بفهمن، چون همه ما یه درسی خوندیم، یه چیزی از کامپیوتر حالیمون هستش. من فکر می‌کنم مدلی که من بخوام اینا رو درس بدم، توضیح بدم، همه اینا رو یه اسکریپت حساب بکنیم. یعنی اصلا انگار که کهکشان وجود داره. شما باید همش مایندست دین باشه یک جورایی وقتی می‌خوایم بفهمیم این چیزا رو، که اینا همش ریاضیاته. ما داریم توی یک mathematical construct زندگی میکنیم، یعنی میشه یک frameworkی، یک کامپیوتری، اینا همه اینترفیسه که تمامش ریاضیاته، تمام ربط داره به این alignment ها. یعنی شما فقط انگار مثلا یک کلایدوسکوپه، یک شهر فرنگی داری نگاه میکنی و تمام این سیگنچر، این مپ، این مثل دقیقا اثر انگشت، اینا همشون یک معنی خیلی خاصی دارن
و یکی از دلایل ما این معنی ها رو داریم، میتونیم اینا رو همه رو دیکود بکنیم، به خاطر اینه که 5000 سال مینیمم ما دیتا داریم و اینا دیتا هایی هستش که از پیر ریویو تر هستش، به خاطر اینکه کسایی که این دیتا ها رو اومدن به دست آوردن کسایی بودن مثل عمر خیام، مثلا البیرونی، فارابی، نمیدونم کسایی که خوارزمی، کسایی که واقعا نه تنها استرونومر بودن. وقتی ما میگفتیم یک نفر متمتیشن استرونومری یعنی استرولوژره، یعنی اینا همه یکی بودن. این معناها مثلا ابوعلی سینا خیلی کاراشون الکمی، نمیدونم اینا همه ربط به هم داشته و ما و وقتی میرین شما قدیم توی بابل و ایران زرتشتی، شما مثلا مگی ها استرولوژر بودن و موقع‌ها دیگه مگی هم موقع‌ها هستن و بابل هم منظور بابل هستش که الان مثلا نزدیک بغداد امروزه. بله. و مثلا شما یه چیز مثل استرولاب که بهش میگن استرولاب، نمیدونم دیدین یا ندیدین، میگن عربی و اینا مثلا ربط نداره. اینا از استرولاب همون ستاره یاب هستش، اصلا اسمش استرولاب ستاره یاب بوده که ایرانی‌های قدیم خیلی حتی استفاده می‌کردن و اینا چیزاییه که واقعا خیلی توهین هستش. به نظر من توهین میکنن ملت وقتی که میشینن و فکر میکنن اینا چرت و پرته، مثلا ونوس میاد و ساترن، زحل و نمیدونم زهره، این مثلا زحل و زهره فلان، اصلا اینا ربط به هم نداره. شما باید فقط به ریاضیات اینها نگاه بکنید و به این که وقتی این الاینمنت ها به وجود اومده چی شده. مثلا 2020 من هنوز داشتم ریسرچ میکردم، من 2019 خیلی داشتم ریسرچ میکردم، تحقیق میکردم، میرفتم تو گروه های مختلف، فقط این دقیقاً آدمی که جاسوس هستش من گوش میدادم و من دیدم که همینجور دارن میگن بلک پلیگ تا اون سال دیگه تا اون. چرا؟ چون که اومده بودن اینا رو یعنی باورتون نمیشه، من تو فیسبوکم، حتی فیسبوک من الان هستش، میتونن برن دوستای عزیز من برن اسکرین شات بگیرم بفرستم به هر کی میخواد. 2019 من وارنینگا رو همه رو نوشتم، گفتم ژانویه مواظب باشین یه خبرایی داره میشه، حتی شاید تا اون بیاد. چرا؟ چون که الاینمنت هایی که اتفاق افتاد توی کازموس انقدر یونیک بود که خود من تو ریسرچ هم رفتم خود من پابلیش کردم این چند وقت پیش تو ریسرچ هم 38 BC، یعنی 3838 BC ما این الاینمنت شبیه اینو داشتیم و اینو میدونیم که همورابی بعد از این نوشته شد. معلوم نیستش که توی دنیا چه اتفاقی افتاد که همورابی نوشته میشه بعد از این جریان. ما هیچی نمیدونیم، میایم این الاینمنت ها رو یه ذره میایم شباهتش رو کمتر میکنیم. شما اینجوری میایم، این همش هیستوریکال ترند، اینا ریسرچ، اینا اکانومی هستش که واقعا ساینتیفیک است. مثلا اگه روانشناسی و اکانومی یا اقتصاد ساینس توش بود شما این کارو میکردی، میرفتی هیستوریکال ترند رو نگاه میکردی با این کورولیشن هایی که به کازمیک مپ داریم. اونم به خاطر اینکه کلیرلی ما توی کوانتوم سیمیولیشن داریم زندگی می‌کنیم، اینا سینکرونایز شدن و اینتنگل شدن به سولار سیستم. سولار سیستم هم چیه؟ شاید یه دونه ایتی سیمیولیشن من میگم، من بلیفم اینه که یه چیزی، یه فضایی هستش، یک پروژه فضایی هستش. حالا بگذاریم اگه دوست دارین خدا به وجود، مثلا به خدا بلیف دارین، آره یه پروژه خدا هستش یا پروژه آدم فضایی. من اصلا برام مهم نیستش که کی اون اینتلیجنسش یا اون هوشش پشت این ماتریکس هستش. من برام مهم نیستش، فقط میخوام اینو بهتون بگم که وقتی شما میایین اینا الاینمنت ها رو کم میکنی از 2020 این ریاضیاتش رو تغییر میدی، میرسی به 1437، میرسی به سالهای طاعون بزرگ که 60% اروپا میمیره تو این طاعون، یا شاید هم اروپا و آسیا فکر میکنم. وقتی شما این چیزها رو داری، مسئله این نیستش که همینجور بیای مثلا چشتو ببندی چرت و پرت بگی. من تا حالا نشده برم پیش یک حتی آدمی که طراح انجام بده یا مثلا کافی کاپ میخونه و این آدم الکی بیاد و من چرت و پرت بگه. چرا الکی نمیگن؟ چون اینا همه دارن یه چیزی رو فالو میکنن، دقیقاً مثل یک آدم دانشمند. اینا دارن پترنا رو دیسایفر میکنن، پترنا رو دارن میخونن. طراح همینه، ترکیش کافی نمیدونم، مثلا دست شما، مثلا یه آقای هندی دست منو نگاه کرد و تمام هوروسکوپ من از رو دست من کشید. یعنی شما دست شما، این کف دست شما مچه به هوروسکوپتون و مچه باورتون بشه به ژنتیکتون. و اینو من خودم الان دارم روش ریسرچ میکنم. خیلی این چیزها جالب هستش و بعد راجبش صحبت کنم. من میتونم درس بدم، من میتونم صحبت کنم راجب ایران، راجب ریسرچ ها که خودم کردم که مثلا چه اتفاقی برای ایران قرار بیفته.
داره میفته، مثلا داره چی میاد، مثلا چه سایکل هایی داره میاد برای جمهوری اسلامی، برای این چیزا. خیلی اینا همش تمامش از قبل میشه، آدم ها میتونن بدونن، تمام اینها رو از قبل میشه فهمید. خب میدونی یه خطری داره این، یعنی خطر که میگم ببین، یعنی مثلا اگه ما فکر کنیم که خیلی خوب این اتفاقا میفته پس دیگه مهم نیستش که من چی کار کنم. قبول دارم. ببین وقتی میگم میتونیم بدونیم، منظورم تایمینگشه و تمش. دقیقاً یه حالت داینامیک اِوولوشن ما داریم، توی داینامیک سیمولیشن زندگی میکنیم. یعنی داینامیک، مثلا توی داینامیک کدینگ شما میتونی، ماشین خودش میتونه یه چیزا رو ادیت کنه، یه چیزا رو هک کنه. اینجور که من برداشت کردم، این سیمولیشن، این هر چی هستش که ما داریم توی زندگی میکنیم، یه فری ویلی ما داریم که داریم فورشور، مثلا یه 20% 30% بستگی به آدمش داره فکر میکنم. ولی من میدونم که میگن future is fluid، یعنی این که آینده هنوز نوشته نشده. ولی میتونیم بهتون بگم که مثلا میشه فهمید اون آینده هنوز نوشته نشده، ولی شبیه کدوم کتاب خواهد بود، یا شبیه کدوم دقیقاً شبیه کدوم کتاب خواهد بود، اون چپتر، اون فصلی که قراره برات نوشته بشه. ولی اون که چقدر، مثلا شما همیشه میدونی که مثلا وقتی که ما دوران زحل هست، سایکل زحل خیلی وحشتناکه. من ندیدم تا حالا کسی سایکل زحل داشته باشه و بلا سرش نیاد. اصلا محاله. اصلا یه چیزی که واقعا شما اگه ساینتیست باشی و بشید والا خود زندگی خودت هم نگاه کنی، همین الان تا فردا صبح میتونی تمامو بری نگاه کنی و شما بی هر چی میخوای به من بگو اگه هم چیزی نبود. چون اصلا یه چیزایی که راجبش حتی نمیتونی شک داشته باشی. مثلا بعضی سایکل‌های دیگر رو میتونی راجبش بحث کنی ولی راجب زحل نمیتونی بحث کنی. و اینکه چقدر بد خواهد بود، بستگی به خیلی چیزایی داره، به مایندست خودت داره، به رفتار خودت داره، به اون که تو شما چطوری هستی، مثلا قوی هستی فیزیکلی، سایکولوژیکلی، شما روانت اوکیه، مثلا بدنت، این سلامتت اوکیه. ولی این میشه، این اتفاقا میفته و قشنگ اون تایمینگش هم میشه و حتی میشه گفت مثلا تو چه قسمت‌های زندگیت. ولی این که چقدر بد باشه یا چقدر بد نباشه، اونا رو واقعا میگم روش کنترل یعنی نمیشه گفت. و حرف شما درسته. ولی من یکی به من گفتش که شاید اینا تلقین باشه. گفتم اوکی. بعد رفتم تمام زندگی خودم و زندگی آدمایی که میشناسم و تمام رفتم تا ته، از روز تولدش نگاه کردم، دیدم نه، حتی کسایی که اصلا باور این چیزا رو ندارن، اتفاقی که باید بیفته میفته. ولی فرقش اینه که وقتی شما میدونی، یک جورایی میدونی که داره سایکل زحل میاد، یه مقدار رفتارتو درست کن، یه مقدار، چون زحل خیلی به کارما و اینا ربط داره. وقتی یه آدم بیچاره میبینی، برو یه خورده به صدقه بده، برو بهش پول بده، برو اصلا والنتیر شو، برو نمیدونم تو یه دونه داگ پاوند یا داگ شلتر شروع کن، سگا رو برو راه ببر، نمیدونم برو کاری خیریه انجام بده. چون که و واقعا دارم بهتون میگم اینا یعنی وقتی سایکل واسه زحل میاد، وقتی شما این کارا رو انجام میدی، تلقین نیستش، خیلی حالت چنلینگ هستش. یعنی شما چنل میکنی انرژیا رو. مثلا وقتی که سایکلای خیلی بد مریخ میاد، شما باید بری ورزشت رو ببری بالا، غذاهای اسپایسی تو بیشتر بخوری، رنگ قرمز بیشتر بکشی. این چیزایی، اینا همه چیزای فرمولاهای قدیمیه و بهش میگن channeling as above so below. یک جورایی شما اون سیمولیشن رو باید هکش کنی، باید اون سیمولیشن رو باید یک جورایی چی میگن خرش کنی و همه اینا خیلی لاجیکال هست، فرمولاهاش خیلی ربط به دانش‌های قدیم داره و اصلا وقتی درسشو میگیری قشنگ میگیری. و آخرش هم اینه که هیچ کس نمیتونه این دنیا تقلب کنه. میخواد حالا طرف خامنه‌ای باشه، بخواد شما هیچ وقت نمیتونی از اون سایکل های کارمیکت یعنی جان سالم در ببری. همیشه این میگن چی بهش میگن، چرخ زمان میاد. همیشه جوری که من دارم ریسرچ میکنم و میبینم، تحقیق کردم خیلی ساله، شما هر کی رو که میبینی خیلی اوضاعش خوبه، دشمنته، اینه اونه، اصلا نگران نباش. چون که همه ما توی این هستی به هم ربط داریم، به هم وابسته هستیم و همه ما
روزای خوب داریم، روزای بد داریم، روزای متوسط داریم و اینا همیشه میاد و میره و هر وقت هم خیلی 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 اوضاع زندگی بده بدون که بهتر خواهد اومد. یعنی و همیشه حواست هم باید باشه تو زندگی که مثلا وقتی خیلی اوضاع زندگی خوبه حواست به این باشه که اینا همه سایکله و ما اینجا اومدیم درس یاد بگیریم، ما داریم درس میگیریم از این چیزها، ما داریم سعی میکنیم که ایوالو بشیم و خودتو با خودت مقایسه کن. مثلا 5 سال پیش چه آدمی بودی، 2 سال پیش چه آدمی بودی، با خودت مقایسه کن و الان به این نتیجه برس من از لحاظ مثلا معنوی، مخصوصا معنوی چقدر من فرق کردم با اون 2 سال پیش، 5 سال پیش. اینجوری این چیش میگن این راز زندگی سالم و زندگی معنوی و زندگی که به نظر من هم برای بدن، برای سلامت آدم خیلی مفید هستش، هم برای سلامت روان آدم خیلی مفید هستش. و من تو تمام، واقعا دارم میگم، تو تمام دانشایی که داشتم، تو درسایی که خوندم، 18 سال من دانشگاه رفتم، هیچی به اندازه این درس‌های عجیب و غریب قدیمی ها که این یک جورایی میشه گفتش توی دانشگاه ما چی بهش میگن they ban it، نمیدونم فارسی چی میشه، ممنوع شده، یه جوری گوشنشون کنار دیگه این چیزا رو. بله من هیچ درسی در این حد برای من مفید نبوده و منو نمیتونم بهتون بگم صلح منو به نمیتونم دقیقا نمیتونم توضیح بدم. کسایی که چیزا رو فکر کنم تحقیق کردن و یاد گرفتن میفهمن من چی میگم. خب ما برنامه‌مون یه خورده طولانی شد برای بخش اول. میخواستم بگم که پس یعنی ما بر قسمت بعد برنامه دومی که با هم داریم میخوایم شروع کنیم که اینو به ما مثلا درسته، ما کاری نداریم به اینکه کی پشت اینه، کی اینو درست کرده، ما میخوایم ببینیم این چه جوری داره کار میکنه، اینو میخوایم بفهمیم. الان من دوست دارم صحبت کنم راجع به این صحبت کنم راجع به تحقیقاتی که هستش و مثلا توی خود دنیای همین فیزیکس، یعنی کوانتوم فیزیکس، توی سیمیولیشن ریسرچ. دوست دارم راجع به ریسرچ های مختلف حرف بزنم، مثلا ریسرچ از قدیم. من خودم خیلی مثلا دوست دارم راجع به همین ابریهان بیرونی و ابن سینا و اینا رو مثلا گفتی که اونام داشتن. خیلی من خودم خیلی دوست دارم که ببینم که از اون موقع ها چی مونده بوده و همون مگی ها که گفتی و اینا، هرچی از قدیم بیاییم به جلو و یکی یکی بریم جلو پله پله. یه خبر خوب برای همه فکر می‌کنم مردم ایران دوست دارم بدم که برای اولین بار توی تقریبا 1000 خورده سال این درجه 0 فروردین داره اکتیو میشه و درجه نوروز هستش. این خیلی تعبیره، بهش میگن اومن، یعنی تعبیر وقتی دیکود میکنی یه چیزی رو، تعبیر خیلی مثبتی هستش، چون که من چند نفرم دیدم که دقیقاً زیرو، یعنی 0 فروردین به دنیا آمدن، روز اول فروردین به دنیا، و این آدم‌ها خیلی الان هدلاین شدن، خبرایی خواهد شد خیلی. و این خیلی مهمه به نظر من که بعد از هزاران سال اینا اکتیو بشن و با کدهای اکتیو دارن میشن که خیلی کدهای مهمی هستش. حالا ببینیم چی میشه. حالا دیگه این کدا رو بعد به ما بگی که چیه اون کدا که ما یاد بگیریم بفهمیم. بهتون بگم خیلی از این کشورها همه میدونن چیزا رو. ملاهای ایران definitely، یعنی اصلا شک نکنین که اینها رو میدونن و اینها این کازمیک سایکل ها رو فالو میکنن و قشنگم میدونن. من تستشون کردم، خیلی همه کاراشون با اصلا دلیلی که خیلی هم دمام آوردن اینه که خیلی این رازهای کهکشان‌ها رو میدونن و انجام میدن و اینکه متاسفانه ما آدم‌های باسواد و دانشمند فکر میکنیم اینا هیچ حالشون نیست، ولی ببخشید دیگه. حالا ببینیم چی میشه. اوکی، خیلی خوب. پس تا برنامه بعد. خیلی ممنون. سپاسگزارم از اینکه در برنامه شرکت کردی و پس ما دیگه این مجموعه رو با هم ادامه میدیم تا بالاخره هم با تحقیقات شما آشنا بشیم. ببخشید از اینکه اینقدر انگلیسی حرف زدم. فارسی خیلی خوب بود. خودتون ببخشید، به خدا. مرسی. فارسی خیلی خوب بود. بله، نه خوب بود. همه فکر کنم که همه بینندگان هم متوجه شدن. سپاسگزارم ازت بهار جان، تا دیداری بعد. بدرود. مرسی. خدا